جانان دل، درود بر شما. در بخش پایانی روایت کامل 7 پیکر به داستان‌های گنبدهای قهوه‌ای و سپید می‌پردازیم. لازمه بهتون بگم که حکایت گنبد سپید مناسب همه گروه‌های سنی نیست و یک داستان کاملاً بزرگسالانه است. همچنین به بخش قابل تأمل مبارزه بهرام با ظلم درباریان اشاره می‌کنیم. اینکه چطور یک چوپان حکومت کردن رو به بهرام یاد داد. به امید ایران بدون ظلم و ستم میریم و فرجام بهرام رو هم میشنویم و 7 پیکر رو به پایان میرسونیم. پس بریم و ببینیم و بشنویم. نشستن بهرام روز 5 شنبه در گنبد صندلی رنگ و افسانه گفتن دختر پادشاه اقلیم ششم. وقتی بهرام وارد گنبد صندلگون شد، از بانوی خانه خواست تا با گفتن داستانی خاطر او را شاد کند. بانو گفت: حکایت. 2 جوان بودند که نام یکیشان خیر بود و دیگری شر نام داشت. آن 2 بار سفر بستند و به اتفاق یکدیگر شهر را ترک کردند. چند روزی راه پیمودند تا به بیابان خشکی رسیدند. خیر هرچه خوراک و آب با خود آورده بود در این مدت تمام کرد و به شر محتاج شد. ولی شر از دادن آب به او امتناع کرد. وقتی خیر متوجه شد که رفیقش آب دارد و هر وقت تشنه می شود از آن می خورد و به او نمی دهد، ناراحت شد. اما حاضر نبود خود را در مقابل او کوچک کند، غافل از این که تشنگی طاقت فرسا و جانکاه است. در نهایت خیر به قدری بی طاقت شد که به رفیقش التماس کرد، ولی او باز امتناع کرد. خیر 2 گوهر گرانبها با خود داشت. یکی از آنها را به شر داد تا در عوض آن مقداری آب بگیرد، اما او نپذیرفت و گفت: دروغ میگویی، همین که آب را خوردی و نیرو گرفتی، گوهر را از من خواهی گرفت. خیر که حاضر شده بود 2 گوهر یعنی تمام سرمایش را بدهد، باز قبول نکرد و گفت: اگر آب خواستی باید 2 چشمت را در اختیار من بگذاری تا آن را کور کنم و بعد آبت دهم. خیر که بیش از حد ناراحت بود به حرفهایش اعتنایی نکرد و به راهش ادامه داد. خیر گفت: از خدا نداری شرم که آب سردم دهی به آتش گرم؟ چشمه گیرم که خشکوارا بود، چشم کندن بگو چه کار بود؟ چو من از چشم خود شوم درویش، چشمه گو 100 شود چه سود از بیش؟ لعل بستان و آنچه دارم چیز، بدهم خط بدانچه دارم نیز. به خدای جهان خورم سوگند که بدین داوری شوم خرسند. شر گفت: اینها بهانه است، تو باید چشم دهی و آب بگیری. وقتی خیر متوجه شد که دیگر رمقی برایش نمانده و از تشنگی خواهد مرد، به خواسته رفیق تن داد و به امید خوردن آب چشمانش را در اختیار او گذاشت. شر معطل نشد و بیدرنگ دشنه را بر 2 چشم او زد و بی آنکه آبی به او بخوراند تمام اشیا و گوهرهای قیمتی را برداشت و فرار کرد و دوست را ناکام در بیابان رها کرد. خیر از درد تشنگی می نالید و در میان خون چشمانش دست و پا می زد. در چراغ 2 چشم او زد تیغ، نامدش کشتن چراغ دریغ. نرگسی را به تیغ گلگون کرد، گوهری را ز تاج بیرون کرد. چشم تشنه چو کرده بود تباه، آب ناداده کرده همت راه. جامه و رخت و گوهرش برداشت، مرد بی دیده را تهی بگذاشت. آن طرف بیابان چوپانی بود از بزرگان کرد که گله هایش را می چرانید.
چوپان دختری داشت بسیار زیبا که در آن حوالی به دنبال آب میگشت تا برای گوسفندان ببرد. ناگهان از دور ناله‌ای شنید. دختر به طرف جوان زخم خورده رفت و حالش را پرسید. جوان گفت سرگذشت من قصه‌ای طولانی است. اگر آبی هست به من برسان تا از تشنگی نمیرم. آنگاه ماجرا را آنطور که هست برایت خواهم گفت. دختر چوپان آبی که در کوزه داشت به او خورانید و جوان ناتوان جان از دست رفته را باز یافت. خیر که تمام بیناییش را از دست نداده بود و می توانست کمی جلوی پایش را ببیند، با زحمت به همراه دختر به راه افتاد تا به جایگاه چوپان رسید. دختر او را به یکی از خدمتکاران خود سپرد تا با احتیاط او را به خانه ببرد و به خوابگاه برساند. شب هنگام که چوپان از صحرا برگشت، چشمش به مردی خسته و مجروح افتاد. یکی خورد و از حالش جویا شد. جوان داستان را تمام و کمال برایش تعریف کرد. چوپان نیز از این جریان بسیار تأسف خورد. سپس گفت اگر از برگ‌های فلان درخت که در صحراست بیاورید و بسایید و مرهمی درست کنید و روی چشم بگذارید، فوراً خوب می شود. آنها به دستور پدر که مردی با تجربه بود عمل کردند. نام درختی که برگ‌های او را بر چشم خیر نهادند درخت صندل بود. روز پنجم خلاص دادندش، دارو از دیده برگشادندش. چشم از دست رفته گشت درست، شد به عینه چنان که بود نخست. در این بین دختر چوپان که بیش از دیگران زحمت پرستاری و مراقبت از خیر را کشیده بود خوشحال به نظر می رسید. او از خیر مهری به دل گرفته بود، اما شرم و حیا اجازه نمی داد که آن علاقه را ابراز کند. از سوی دیگر خیر وقتی حالش خوب شد برای کمک به مرد چوپان به صحرا می رفت و گله ها را می چرانید. مرد کرد چون صفا و صداقت بسیاری در او دید، نگهداری تمام اموال را به او سپرد و از جان عزیزترش داشت. خیر نیز به آنان علاقه‌مند شده بود و محبت دختر بیش از حد او را می‌رنجاند. ولی از آنجا که نامش خیر بود و نمی‌خواست برخلاف نامش خیانتی از او سر بزند، برای نجات از این معرکه تصمیم گرفت به بهانه مسافرت آنجا را ترک گوید. زیرا فکر می‌کرد که آنها هرگز دختر دلبند خود را به او نخواهند داد. روزی خیر با چوپان چنین گفت: ای غریب نواز، من به شما زحمت بسیار دادم و از این خوان نعمت بدون مضایقه خوردم. خون من از خون شماست و شما بودید که زندگی را دوباره به من بخشیدید. اما بیش از این صلاح نیست که مهمان باشم و زحمت دهم. مرا حلال کنید که میخواهم به خانه و زندگی خود برگردم. وقتی سخن جوان تمام شد، مرد چوپان و دخترش بسیار گریستند. سپس پدر رو به جوان کرد و گفت: خیال کن رفتی و به خانه و زندگی خود رسیدی و دوباره از دوستی دیگر ضربه‌ای خوردی. اینک خود را رفته گیر و همینجا بمان. در اینجا همه نعمتها را در اختیار داری. من هم فقط همین دختر را دارم و فرزند پسری ندارم. اگر بخواهی کنار ما باشی، تو را به دامادی میپذیرم و تمام اموالم را به تو میسپارم و خود نیز در کنار شما زندگی را سپری میکنم. گر نهی دل به ما و دختر ما، هستی از جان عزیزتر بر ما. بر چنین دختری به آزادی، اختیارت کنم به دامادی. بانچه دارم ز گوسفند و شتر، دهمت تازه مایه گردی پر. من میان شما ز نعمت و ناز، میزیم تا رسد رحیل فراز. خیر کان خوشدلی شنید ز کرد، سجده آن چنان که شاید برد. آن شب را با عهد جدیدی که بسته بودند خوابیدند و چون صبح شد با روحیه‌ای بهتر از خواب برخاستند و پدر اسباب نکاح و عروسی هر دو جوان را فراهم کرد. سالها سپری شد و این خانواده با وفا در کنار هم به خوبی زندگی کردند.
یک روز که به صحرا رفته بودند، خیر به طرف درختی رفت که چشمش با برگ آن درخت خوب شده بود و آن درخت صندل بود. بدون اینکه کسی متوجه شود، بسیاری از برگ‌های آن درخت را که هم علاج سر بود و هم برای چشم درد مفید بود جدا کرد و با خود به شهر برد. شاه آن شهر دختری داشت که به مرض سر مبتلا بود و همه پزشکان از معالجه او درمانده شده بودند. از این رو شاه با طبیبان شرط کرده بود که اگر کسی از عهده معالجه برآمد، او را داماد خود خواهد کرد و اگر نتواند، با تیغ سر از تن او جدا خواهد ساخت. این سخن در شهر فاش شد و خیر که آن برگ‌های درخت را به همراه داشت، به آنان اعلام کرد که می‌تواند مریض را معالجه کند. خیر به شاه پیغام داد که من برای رضای خدا این بیمار را درمان می‌کنم. وقتی شاه این سخن را شنید، خوشحال شد و او را به حضور پذیرفت و از نامش پرسید. گفت نامم خیر است. شاه نام او را به فال نیک گرفت و گفت امیدوارم که عاقبت این معالجه هم خیر باشد. دستور داد با محرمی او را نزد دختر برند. خیر نیز از همان برگ درخت صندل که ساییده بود و به همراه داشت، شربتی شیرین درست کرد و به دختر خورانید و بعد از مدتی مرض رفت و حال دختر خوب شد. 3 روز در خواب بود و وقتی از خواب بیدار شد، اشتهایش کاملا خوب شده بود و همه چیز میخورد. شه که این مژده‌اش به گوش رسید، پای بی کفش در سرای دوید. دختر خویش را به هوش و به رای، دید بر تخت در میان سرای. شاه شادی کنان از سرای دختر بیرون رفت. دختر به پدرش محرمانه پیغام فرستاد که شاهان به عهد خویش وفادارند. همانطور که سرها را با تیغ انداختی و در آن مورد به عهد خود وفا کرده بودی، اکنون هم که نوبت دادن تاج و تخت است، باید به عهد خود وفا کنی. شاه چون این سخن را شنید، به عهد خود وفا کرد و خیر برای بار دوم به خاطر نام و قلب پاکش به کوری چشم شر داماد شد و توانست سالها به خوشی و کامرانی زندگی کند. وزیر شاه نیز دختری داشت زیبارو که بر اثر آبله چشمش بیمار شده بود. وزیر هم از خیر خواست تا دختر را با همان شرط معالجه کند. خیر به معالجه دختر وزیر پرداخت و در این مورد نیز توفیق یافت و برای بار 3 داماد شد. یافت خیر از نشاط آن 3 عروس، تاج کسری و تخت کیکاووس. گاه با دختر وزیر نشست، بر همه کام خویش یافته دست. چشم روشن گهی به دختر شاه، کین چو خورشید بود و آن چو ماه. شادمانه گهی به دختر کرد، به 3 نرد از جهان ندب می برد. خلاصه این چنین روزگار می گذشت تا روزی که شاه به همراه چوپان کرد برای نشاط به باغی رفت و در راه رفیق قدیمیش یعنی شر را دید. او را شناخت و به چاکرانش دستور داد او را به باغ آوردند. خیر نامش را پرسید. جواب داد نام من مبشر سفری است. خیر گفت ای مرد نابکار که سیرتت چون نامت شر است، من تو را می شناسم. سپس خیر همه آنچه بر وی رفته بود شرح داد. چون شر دانست که موقع انتقام فرا رسیده، مرگ را در مقابل خود دید. التماس نمود و اعتراف کرد که سرنوشت من چون نامم شر بود و تو که خیر بودی، شکر خدای به سرنوشت خیر و نیک رسیدی و حیف نام توست که به خون من آلوده شود. با من آن کن تو در چنین خطری، کاید از نام چون تو ناموری. خیر کان نکته رفت بر یادش، کرد حالی از کشتن آزادش. شر چو از تیغ یافت آزادی، می شد و می پرید از شادی. کرد خونخوار رفت بر اثرش، تیغ زد و از قفا برید سرش.
گفت اگر خیر هست خیراندیش، تو شری جز شرت نیاید پیش. سپس در لباسهایش جستجو کرد و آن دو گوهر را یافت. آن را برداشت و نزد خیر برد و گفت گوهر به گوهر بازگردانده شد. خیر سالها به خوبی و خوشی گذراند، عدل و داد کرد و برای معالجه چشم درد هر جا که بود می شتافت و دردهای چشم را مرهم می گذاشت و گاه گاهی به پای آن درخت صندل می رفت، سلام می کرد و برگهایی بر می داشت و با خود می برد. ارادتی خاص به رنگ و بوی صندل داشت. صندل آسایش روان دارد، بوی صندل نشان جان دارد. صندل سوده درد سر ببرد، تب ز دل تابش از جگر ببرد. چون حکایت تمام شد، بهرامشاه با آرامش خاطر شب را به صبح رسانید. لطفاً افتخار همراهیت رو با سابسکرایب کردن و زدن زنگوله برای همیشه به ما بده. نشستن بهرام روز آدینه در گنبد سپید و افسانه گفتن دختر پادشاه اقلیم هفتم. روز جمعه فرا رسید. بهرامشاه وارد گنبد سپید شد و از بانوی خانه خواست تا برایش افسانه‌ای تعریف کند. حکایت: جوانی بود بسیار زیبا و با تقوا. این جوان باغی داشت چون باغ ارم که انواع درخت میوه و گلهای رنگارنگ در آن مناظری زیبا و دلکش به وجود آورده بودند. آبهایی گوارا و به رنگ مروارید زیر درختانش جاری بود. در چنین هوایی لطیف آن جوان تصمیم گرفت برای گردش به باغ رود. وقتی به در باغ رسید متوجه شد که در را از پشت بسته است و افرادی در آن به عیش و نوش مشغولند. هرچه تلاش کرد نتوانست در را باز کند. بانگ میزد و فریاد میکرد که منم صاحب باغ، اما فایده نداشت. از پشت در صدای سرود و مطرب میشنید و دلش میخواست وارد باغ شود و از نزدیک منظره را تماشا کند. ناگزیر قسمتی از دیوار باغ را سوراخ کرد و وارد شد. از قضا 2 سیمین تن زرین پوش از حوریان آن جمع به کار نگهبانی باغ مشغول بودند تا چشم نامحرمی بر ماهرویان نیفتد و در حال صاحب باغ را که از رخنه دیوار داخل شد دیدند و همچون یوزان جنگی بر او حمله بردند و سر و رویش به دندان و دست خراشیدند و دستانش در بند کردند. مرد جوان با زاری و تضرع فریاد میزد که این باغ از آن من است و به این نشانه و آن نشانی که در باغ است من مالک این باغم. حوریان نگهبان چون این نشانه ها به درستی دیدند دانستند که جوان راست میگوید. با عذر و تقصیر بسیار بند از او باز کردند و برای دلجویی و رفع خسارتی که زدند در چشم برهم زدنی رخنه دیوار را با خار پوشاندند و از جوان خواستند تا به جبران بلایی که بر سرش آوردند او را به همنشینی و هماغوشی مهپیکری از حوریانی که در باغ مشغول بزم و طرب بودند برسانند. جوان که چون تشنه‌ای به آب رسیده خواهان کامجویی بود و هرچند پارسایی و تقوا پیشه داشت اما آتش شهوت در او چنان جوشیدن گرفت که نتوانست خود را کنترل کند و شرط را پذیرفت. صاحب باغ چون شناخته شد هر دو را دل به مهر آخته شد. بود خوب و جوان و نادره گوی، زن که این دید از او تو دست بشوی. آشتی کردنش روا دیدند زان که با طبعش آشنا دیدند. دست و پایش ز بند بگشادند بوسه بر دست و پای او دادند.
عذرها خواستند بسیارش، هر دو یک دل شدند در کارش. پس به عذری که خصم یار شود، رخنه باغ استوار شود. بنشستند پیش خواجه به ناز، باز گفتند قصه های دراز. که در این باغ چون شکفته بهار، که از او خواجه بود برخوردار. هر زن خوب رو که در شهر است، دیده را از جمال او بهره است. همه جمع آمده در این باغند، شمع بیدود و نقش بیداغند. خیز و با ما یکی زمان بخرام، تا برآری ز هر که خواهی کام. هر بتی را که دل در او بندی، مهر بر وی نهی و بپسندی. آوریمش به کنج خانه تو، تا نهد سر بر آستانه تو. خواجه را کان سخن به گوش آمد، شهوت خفته در خروش آمد. گرچه در طبع پارسایی داشت، طبع با شهوت آشنایی داشت. مردیش مردمیش را بفریفت، مرد بود از دم زنان نشکیفت. در میانه باغ غرفه‌ای بود و جوان در غرفه شد و در را بست و از سوراخ میان دیوار مشغول تماشا و انتخاب کردن ماهرویی شد. پیش آن شاهدان قصر بهشت، غرفه‌ای بود برکشیده ز خشت. خواجه بر غرفه رفت و بست درش، بازگشتند رهبران ز برش. بود در ناف غرفه سوراخی، روشنی تافته در او شاخی. چشم خواجه ز چشمه سوراخ، چشمه تنگ دید و آب فراخ. از قضای روزگار در باغ جوان، حوضی بود کوثرفام. آبی داشت چو آب دیده. حوریان ماهرو که از آفتاب تیز نیمروز بیتاب بودند، گره از بند لباس گشودند و بی نقاب و صدره سینه بند در آب رفتند و به آبتنی و شنا پرداختند. خواجه بیقرار از سوراخ دیوار، به این منظره می نگریست و همچون دیوانه‌ای که ماه نو ببیند، هر لحظه بر بیقراریش افزوده می شد. از میان دلبرکان برهنه و سیمین بر، خواجه چشمش به ماه منظری افتاد و خواهان او شد. سوی حوض آمدند ناز کنان، گره از بند توفه باز کنان. صدره کندند و بی نقاب شدند، و از لطافت چو در در آب شدند. خواجه کان دید جای صبر نبود، یاری و یارگی نداشت چه سود. بود چون تشنه‌ای که باشد مست، آب بیند بر او نیابد دست. یا چو صرعیی که ماه نو بیند، برجهد گاه و گاه بنشیند. رگ به رگ خونش از گرفتن جوش، از اندام مردیش برکشیده خروش. ایستاده چو دزد پنهانی، وانچه دانی چنان که میدانی. خواست تا در میان جهد گستاخ، مرغش از رخنه مارش از سوراخ. لیک مارش نکرد گستاخی، از چه؟ از راه تنگ سوراخی. پس از مدتی که دو بانوی نگهبان به نزدش آمدند، تا بدانند میل خواجه به کدام بانوست، تا او را بفریبند و به نزدش بیاورند. خواجه نشانی دوشیزه ماه پیکر را داد و آن دو لعبت فی‌الفور در پی آوردن وی بیرون رفتند. در میان بود لعبتی چنگی، پیش رومی رخش همه زنگی. به فریبی 1000 دل برده، هر که دیده برابرش مرده. خواجه بر فتنه‌ای چنان از دور، فتنه تر زان که هندوان بر نور. زاهد از راه رفت پنهانی، کافری بین زهی مسلمانی. بعد 1 ساعت آن دو آهو چشم، کآتش برق بودشان در پشم.
آمدند از ره شکرباری، کرده زیر قصب کلهداری. خواجه نقشی که در پسند آورد، در میان دو نقش بند آورد. این نگفته هنوز برجستند، گفتی آهو نه شیر مستند. آن پریزاده را به تنبل و رنگ، آوریدند با نوازش چنگ. با مکر و فریب بانوی منتخب را به غرفه آوردند، به گونه‌ای که کسی گمان بد نبرد. از قضا هوربش برگزیده چنگ نوازی به غایت ماهر بود و زمانی که بر خواجه وارد شد و از داستان حضور او با خبرش کردند، دل در گرو مهر خواجه بست و بر این هماغوشی و وصال رضایت داد. دو بانوی نگهبان که مأموریت به انجام رساندند، خواجه را با حوریش تنها گذاشتند و آن دو را به خلوت فرستادند. خواجه نام دختر را پرسید و او خود را بخت نامید. پس از معاشقه خواجه که سخت بیقرار بود، بخت را به زیر خود کشید تا کارش بسازد. غرفه سست و بیپایه بود. ناگهان آواری شد و بر سر آن دو فرود آمد. خواجه گریخت و بخت نگون بخت به میان حوریان بازگشت. چنگ به دست گرفت، آهنگی به غایت غمگین نواخت. دو دلربای نگهبان دانستند که اتفاقی افتاده. پس به دنبال خواجه رفتند و او را در میان درختان یافتند. وقتی از کم و کیف ماجرا با خبر شدند، ترتیبی دادند تا آن دو دل داده دوباره به خلوتی بروند. این بار در میان باغ و زیر درختان محفلی آراستند. گفت نام تو چیست؟ گفتا بخت. گفت جایت کجاست؟ گفتا تخت. گفت اصل تو چیست؟ گفتا نور. گفت چشم بد از تو؟ گفتا دور. گفت پردت چه پرده؟ گفتا ساز. گفت شیوت چه شیوه؟ گفتا ناز. گفت بوسه دهیم؟ گفتا 60. گفت هان وقت هست؟ گفتا هست. گفت آیی به دست؟ گفتا زود. گفت باد این مراد؟ گفتا بود. خواجه را جوش از استخوان برخاست، شرم و رعنایی از میان برخاست. زلف دلبر گرفت چون چنگش، در بر آورده چون دل تنگش. بوسه و گاز بر شکر میزد، از 1 تا 10 و ز 10 تا 100. گرم شد بوسه در دلانگیزی، داد گرمی نشاط را تیزی. خواست تا نوش چشمه را خارد، مهر از آب حیات بردارد. چون در آمد سیاه شیر به گور، زیر چنگ خودش کشید به زور. جایگه سست بود سختی یافت، خشت بر خشت رخنه ها بشکافت. غرفه دیرینه بود فرود آمد، کار نیکان به بد نینجامد. آن دو گوهر که رشته کش بودند، در نشاط و سماع خوش بودند. در دل افتادشان که در دو چراغ، تند بادی رسیده است به باغ. باز جستندش از حقیقت کار، داد شرحی که گریه آرد بار. هر دو تشویر کار او خردند، باز تدبیر کار او کردند. همانند بار اول آتش عشق و اشتیاق زبانه کشید و بخت و خواجه به هم پیوستند. اما ناگهان گربه‌ای وحشی در پی صید مرغی بر درخت جستی زد و بر زمین افتاد و از صدمه او خواجه و دلبر طناز در زحمت افتادند و خواجه ناکام و دل شکسته به کنجی خزید. جای خالی و آنچنان یاری، که کند صبر در چنان کاری. خواجه را در عروق 7 اندام، خون به جوش آمده به جستن کام. وانچه گفتن نشایدش با کس، با تو گفتم نعوذ بالله و بس.
خواست تا در به لعل سفته شود، طوق با طاق هر دو جفته شود. گربه‌ای وحشی از سر شاخی، دید مرغی به کنج سوراخی. جست بر مرغ و بر زمین افتاد، صدمه بر هر دو نازنین افتاد. هر دو جستند دل رمیده ز جای، تاب در دل فتاده تک در پای. باری بخت همانند گذشته به میان حوریان بازگشت و بساط چنگ در گرفت و آهنگی غمگین بنواخت. این بار نیز دو بانوی مأمور دانستند که آفتی در کار است. در پی خواجه در آمدند و او را یافتند. او را دلداری دادند و این بار در زیر درختان تاک که برگ به برگ چسبیده به هم قد علم کرده و همچون دیواری خواجه و دلبرک را از نظرها پنهان نموده بودند جای گرفتند. این بار نیز قبل از کامجویی خواجه موشی به هوای خوردن انگوری رسیده از تاک بالا رفت و ریسمانی را با دندان بجوید. از قضا ریسمان اساس و بنیان درخت بود و به ناگاه دیوار تاک فرو ریخت و صدایی چون طبل رحیل از آن برخاست. خواجه دستش گرفت و رفت از پیش تا به جایی که دید لایق خیش. تاک بر تاک شاخهای درخت، بسته به اوج کله تخت به تخت. زیر آن تخت پادشاهی تاخت، به فراغت نشستگاهی ساخت. دلستان را به مهر پیش کشید، چون دل اندر کام خیش کشید. در کنارش کشید و شادی کرد، سرو با گل قران بازی کرد. خواجه را مه در آمده به کنار، دست بر کار و پای رفته ز کار. چون بران شد که قلعه بستاند، آتشی را به آب بنشاند. موش دشتی مگر ز تاک بلند، دیده بود آخته کدویی چند. کرد چون مرغ بر رسن پرواز، از کدوها رسن برید به گاز. بر زمین آمد آنچنان حبلی، هر کدویی به شکل هر طبلی. بانگ آن طبل رفت میل به میل، طبل وانگه چه طبل؟ طبل رحیل. باز بانگ اندر افتاد به هوز، آهو آزاد شد ز پنجه یوز. خواجه پنداش کآمده است به جنگ، شحنه با کوس و محتسب با سنگ. کفش بگذاشت و راه پیش گرفت، باز دنبال کار خیش گرفت. وان صنم رفت با هزار هراس، پیش آن همدنان پرده شناس. خواجه رفت و کنیزک ماند، با چنگ و آواز غمگینش. اگه تا اینجا از داستان و انیمیشن ها خوشت اومده، لایک کن و برای داستان های جدید ما رو سابسکرایب داشته باش. دو بانوی پاسبان این بار خواجه را پند دادند که به جایی محکم و استوار بساط خود پهن کن که از آفت و گزند دور باشد، ما نیز از دور پاسداری کنیم. وقت کار آشیان جایی ساز، کافت آنجا نیاورد پرواز. ما خود از دور پی نگه داریم، پاسدارانه پاس ره داریم. خواجه این بار در انتهای باغ خرمنی از گل در میان بیغوله‌ای یافت و جای کار را مناسب دید. سیمین بر به آغوشش بازگشت و خواجه بیقرار او را در بر کشید و خواست مغز بادام در میان شکر نهد که گرگی در پی روبهان به بیغوله در آمد. گله روبهان در پیش و گرگ در پس. خواجه از ترس جان و بخت از ترس گرگ هر یک به سویی دویدند. بود در کنج باغ جایی دور، یاسمن خرمنی چو گنبد نور. برکشیده علم به دیواری، بر سرش بیشه در بنش غاری. خواجه بهزان نیافت بارگهی، ساخت اندر میانه کارگهی.
یاسمن را ز هم درید به ساز، نازنین را در او کشید به ناز. بند صدرش گشاد و شرم نهفت، بند صدری دگر که نتوان گفت. خرمن گل در آورید به بر، مغز بادام در میان شکر. میل در سرمدان نرفته هنوز، بازی باز کرد گنبد کوز. روبهی چند بود در بن غار، به هم افتاده از برای شکار. گرگی آورده راه بر سرشان، تا کند دور سر ز پیکرشان. روبهان از حرام خواری گرگ، کافتی بود سهمناک و بزرگ. به هزیمت شدند و گرگ از پس، راهشان بر بساط خواجه و بس. خواجه را بارگه فتاد از پای، دید لشکرگهی و جست از جای. خود ندانست کان چه واقعه بود، سو به سو می دوید خاکالود. این بار دو بانوی مأمور کنیزک چنگ نواز را به گوشه‌ای کشیدند و بنای سرزنش و نهیب بر او برداشتند که چه نیرنگ و فریب در کار توست که هر بار خواجه را ناکام رها می کنی و باز می گردانی؟ چرا آبروبری می کنی و دل در کار خواجه نمی نهی؟ آن دو سروش برابر افتادند، کان همه ناز و نعمتش دادند. دامن دلبرش گرفته به چنگ، چون دری در میانه دو نهنگ. بانگ بر وی زدند کین چه فن است، در خصال تو این چه اهرمن است. چند بر هم زنی جوانی را، کشتی از کین مهربانی را. با غریبی ز روی دمسازی، نکند هیچ کس چنین بازی. چند بار امشبش رها کردی، چند نیرنگ و کیمیا کردی. او به سوگند عذرها می خواست، نشنیدند از او حکایت راست. تا ز بنگه رسید خواجه فراز، شمع را دید در میان دو گاز. گفت زنهار دست از او دارید، یار آزرده را میازارید. گوهر او ز هر گنه پاک است، هر گناهی که هست از این خاک است. خواجه این صحنه بدید و به میان آنها بشتابید و گفت این از بخت من است که یار بوده و چون پارسایی و تقوایی من در خطر بود، هر بار مرا نجات دادند تا گرفتار گناه و حرام نشوم. این لطف یزدان بود که بر من راه گناه بست، تا از راه تقوا و پرهیزکاری خارج نشوم. به شکرانه این لطف فردا نکاح خود با بخت را خواهم بست و پس از آن حلال و آزاد به کام خواهم رسید. کار ما را عنایت ازلی، از خطا داده بود بی خللی. بان خللها که کرد ما را خورد، آفتی را به آفتی می برد. بخت ما را چو پارسایی داد، از چنان کار بد رهایی داد. با عروسی بدین پری چهری، نکند هیچ مرد بدمهری. لیک چون عصمتی بود در راه، نتوان رفت باز پیش گناه. توبه کردم به آشکار و نهان، در پذیرم از خدای جهان. که اگر در اجل بود تأخیر، وین شکاری بود شکار پذیر. به حلالش عروس خویش کنم، خدمتش زانچه بود بیش کنم. کاربینان که کار او دیدند، از خدا ترسیش بترسیدند. سر نهادند پیش او بر خاک، کافرین بر چنان عقیدت پاک. که در او تخم نیکویی کارند، و از سرشت بدش نگه دارند. ای بسا رنج ها که رنج نمود، رنج پنداشتند و راحت بود. وی بسا دردها که بر مرد است، همه جان دارویی در آن درد است. فردا کابین آن دلربا ببست و همچون آب زلال، از چشمه سپید و سیمگون او کامیاب شد. دولتی بین که یافت آب زلال،
وانگهی خورد از او که بود حلال. چشمه‌ای یافت پاک چون خورشید، چون سمن صافی و چو سیم سپید. در سپیدی است روشنایی روز، و سپیدی است مه جهان افروز. همه رنگی تکلف اندود است، جز سپیدی که او نیالود است. در پرستش به وقت کوشیدن، سنت آمد سپید پوشیدن. چون سمن سینه زین سخن پرداخت، شاه بهرام در آغوش خویش جایش ساخت. وین چنین شب بسی به ناز و نشاط، سوی هر گنبدی کشید نشاط. بر وی این آسمان گنبد ساز، کرده درهای 7 گنبد باز. چون حکایت تمام شد، بهرام شاه نیز چون شبهای قبل با آرامش خوابید و روزهای بعد از پی هم برآمد و بهرام به این برنامه ادامه داد. آگاهی بهرام از لشکرکشی خاقان چین بار دوم. چون بهرام هر روز به نشاط می پرداخت، از یاد رعیت غافل شد. او وزیر ستمکاری داشت که خزانه را بر باد داد و بسیار به مردم ظلم کرد و کسی را یارای سخن گفتن نبود. ناامنی همه جا را فرا گرفته بود و نه از سپاه و لشکر کسی باقی مانده بود و نه در خزانه چیزی بود. در همان هنگام که شاه در نهایت خوشی به سر می برد، با خبر شد که لشکریان خاقان برای بار دیگر به ایران حمله کردند. او نیز دستور داد که سپاهیان به مبارزه برخیزند و به میدان جنگ بروند. به او گفتند که سپاهی در کار نیست، چه کسی به جنگ برود؟ بهرام خشمگین شد، اما به روی خود نیاورد. او علت کار را نمی‌دانست. روزی برای رفع ناراحتی به شکار رفت. بعد از فراغت از شکار در آن بیابان به جستجوی آب پرداخت. ناگهان آبادی از دور دید. به طرف آن رفت. در آنجا منزل چوپانی بود که گله و رمه داشت. کمی آن طرفتر گرگی و سگی به درخت بسته بودند. ابتدا آبی خورد و رفع تشنگی کرد. چوپان اصرار کرد که نان مختصری که در سفره داشت بخورد، اما بهرام گفت تا علت بستن این 2 حیوان را ندانم دست به غذا نمیبرم. آنگاه چوپان حکایت را چنین تعریف کرد: این سگ بهترین پاسبان گله من بود و مدتها به من خدمت می کرد. پس از مدتی گوسفندان را شمردم. متوجه شدم چند تایی از آنها کم شده است. وقتی به دنبال سگ رفتم و از دور زاغ سیاهش را چوب زدم تا دزد را پیدا کنم، دیدم گرگی از دور آمد و با سگ بنای عشق بازی گذاشت و سگ مدتی در کنار او به خوشی گذرانید. سپس گوسفندی را که از همه بهتر و چاقتر بود به عنوان هدیه برداشت و رفت و سگ هیچ گونه واکنشی نشان نداد. در تعجب ماندم که رشوه چه می کند و این حالت در حیوانات چیست. من هم برای اینکه آنها را ادب کرده باشم هر دو را اینطور که می بینی مجازات کردم، چون به خائن و جفاکار نمی شود خوبی کرد. شاه بهرام از آن سخندانی عبرتی برگرفت پنهانی. این سخن رمز بود چون دریافت، خورد چیزی و سوی شهر شتافت. گفت با خود که از این شبانه پیر، شاهی آموختم زهی تدبیر. در نمودار آدمیت من شبانم، گله رعیت من. این که دستور تیزبین من است، در حفاظ گله امین من است. باز پرسم از او که لشکر کو، علم ار نیست گشت منبر کو.
بهرامشاه از این چوپان درسی گرفت و به شهر بازگشت و وزیر ستمکار را محاکمه کرد و از شبان پیر یاد گرفت که مجرم را باید شناخت و سپس به جزای خود رساند. وقتی به پرونده ها رسیدگی کرد همه چیز را وارونه یافت. دید شاه را بدنام کرده و خودش خوشنام زیسته و همه گنج و خزانه را برای خود برداشته است. پس بر تخت نشست و به دستور وزیر چنین گفت: کی همه ملک من خواب است و رفته رونق ز ملک و آب از تو. گنج خود را به گوهر آکندی، گوهر و گنج من پراکندی. ساز و برگ از سپه گرفتی باز، تا سپه را نه برگ ماند و نه ساز. خانه بندگان من بردی، پای در خون هر کس افشردی. حق نعمت گذاشتی از یاد، نیست شرمت ز من که شرمت باد. آنگاه دستور داد که وزیر نابکار را به زنجیر بستند و به زندان فرستادند. سپس در شهر ندا در دادند که هر کس شکایتی از وزیر دارد بیاید و داد خود را بگیرد. همه مردم شکایت‌های خود را به شاه رساندند. شاه حدود 1000 زندانی را که زیر شکنجه بودند آزاد کرد و 7 نفر از مظلوم ترین آنان را انتخاب کرد و بازجویی نمود. حالا که وقت گذاشتی و تا اینجا با ما اومدی، لطفاً لایک و سابسکرایب هم فراموش نشه. اولین مظلوم گفت: مأموران وزیر برادرم را زیر شکنجه کشتند و چون فریاد زدم خودم را نیز گرفتند و به سیاه چال انداختند. بهرام کردش آزاد و دلخوشی دادش، بر سر شغل خود فرستادش. مظلوم دوم گفت: باغی داشتم بسیار سرسبز و خرم. روزی وزیر را دعوت کردم و نهایت پذیرایی را نمودم. وقتی وزیر باغ را دید گفت: باید آن را به من بدهی. گفتم: مالک باغ تویی و من باغبانم. هر وقت خواستی بیا و نشاط کن، من نیز خدمتگزار تو هستم. گفت: باید باغ را بفروشی. و برای اینکه شکایتی به شاه نکنم مرا زندانی نمود تا امروز که 2 سال است در زندان به سر میبرم. شه بدو باغ داد و گشت آباد، خانه و باغ داد چون بغداد. مظلوم سوم گفت: من بازرگان دریا بودم. چون از دریا چند گوهر به چنگم افتاد به شهر آوردم که بفروشم. وزیر اطلاع یافت و مرا مجبور نمود که با قیمت ناچیز به او بفروشم. من از گرفتن آن پول امتناع کردم و وزیر بهانه جویی کرد و مرا به زندان انداخت. شه ز گنج وزیر بدگوهر، گوهرش باز داد و زر بر سر. مظلوم چهارم گفت: من مطربی هستم که بربط را خوب می نوازم و کنیزی داشتم که این ساز را از من خوب آموخته بود و مرا در ترنم ساز همراهی می کرد. ما چون شمع و پروانه به خوبی و آرامی زندگی می کردیم که ناگهان وزیر از وجود چنین کنیزی آگاه شد و بین ما جدایی انداخت. او را نزد خود برد، خانه خود را روشن کرد و مرا به روز سیاه نشانید. چون آشفت خاطر شدم و خواستم او را ببینم مرا به زندان انداخت. شاه حالی بدو سپرد کنیز، نه تهی بلکه با فراوان چیز. بر عروسیش داد شیر بها، با عروسش ز بند کرد رها. مظلوم پنجم گفت: من رئیس فلان رصدخانه بودم و با ستاره شناسی گره از مشکلات همه می گشودم و از این راه پول زیاد و نعمت فراوان نصیبم شده بود. وقتی وزیر از زندگیم آگاه شد گفت: این اموال را از زحمت خود به دست نیاورده ای بلکه مردم را فریب داده ای. به همین دلیل باید نصف آن را به من بدهی. و با بهانه‌های بسیار تمام اموالم را تصاحب کرد و مرا به زندان انداخت. شاه فرمود تا به نعمت و ناز، بر سر ملک خیشتن شد باز.
مظلوم ششم گفت من یکی از سپاهیان شاه هستم که همیشه با اسلحه خود دشمنان مملکت را از میان برده ام. شاه مزرعه‌ای به من داده بود تا از این راه بتوانم امور زندگانی خود را بگذرانم. چون وزیر آگاه شد آن را به زور از من گرفت و وقتی فهمید میخواهم به شاه شکایت کنم گفت من شاه را به تخت نشاندم. این را گفت و مرا به زندان فرستاد و تا امروز 6 سال است که در زندان به سر بردم. شاه وقتی سرگذشت او را شنید از او دلجویی کرد و بیش از آنچه را که متضرر شده بود جبران کرد. مظلوم هفتم گفت من زاهدی هستم که از همه مادیات دنیا چشم پوشیده در گوشه ای بی آنکه به کسی کاری داشته باشم به عبادت و اطاعت خدا مشغول بودم. روزی این وزیر ظالم مرا خواست و گفت به من بدبین و بدگمان است و اگر عذابم کند رواست. گفتم چرا چنین میگویی؟ گفت برای اینکه دعای تو مستجاب می شود. می ترسم در حق من نفرینی کنی و به همین بهانه مرا به زندان انداخت و اکنون 7 سال است که در بند این وزیر ظالم به سر می برم. شاه دستور داد همه اموال وزیر را به او بدهند. او چون زاهد بود همه را بخشید و چرخبار چرخی زد و از دیده ها چنان پنهان شد که کسی او را نیافت. پس از اینکه شاه هر یک از مظلومان را خونبها داد و هرچه از آنان به غارت برده بودند برگرداند و این همه ظلم و ستم را مشاهده کرد، شب تا صبح دست بر شقیقه گذاشت و از شدت سردرد و خجلت خوابش نبرد که چرا در عهد او این همه ظلم شده است. سپس دستور داد بار عام دهند و خودش بر تخت نشست و از مردم دلجویی کرد و پوزش خواست و چوبه دار را جلوی مردم برپا کرد. وزیر را که در زنجیر بود بردار کردند و او را به دوزخ فرستادند و بدین وسیله قلب مردم شاد شد. سپس چوپان را که چنین راهنماییش کرده بود آورد و حکومت داد و او را وزیر خود ساخت. به این ترتیب همه مردم دوباره به گرد شاه جمع شدند. لشکری انبوه فراهم شد و جلوی سپاه خاقان را که به ایران حمله کرده بود گرفتند و دشمن را عقب راندند. خاقان چین هم از بهرام پوزش خواست و گفت آن وزیر ستمکار مقصر است که مرا فریب داد و گفت شاه گرفتار خوشگذرانی و عیش و نوش شده و وقت آن رسیده که به ایران بیایی. همه نامه‌هایی را که وزیر برای خاقان فرستاده بود جمع کرد و برای بهرام فرستاد. وقتی بهرام نامه‌ها را دید به خاطر کشتن وزیر خدا را شکر کرد. ظالمی کانچنان نماید شور، عادلانش چنین کنند به گور. تا نگویی که عدل بی یار است، آسمان و زمین بدین کار است. فرجام کار بهرام و ناپدید شدن او در غار. بهرام چون احساس کرد آخر عمرش فرا رسیده 7 نفر از موبدان را فرا خواند و هر یک از گنبدان را به یکی از آنان سپرد تا آتشکده کنند، زیرا می دانست که 7 گنبد تنها اینگونه پایدار می ماند. خود نیز توبه کرد و به خدا پناه برد و بقیه عمر را به عبادت گذرانید تا روزی که سن او به 60 رسید. با عده‌ای از لشکریان قصد شکار کرد. گویی این بار به قصد صید کردن خودش می رود و هرچه لشکریان به دنبال گورخر و آهان می دوند بهرام فقط به دنبال گور تنهایی می گشت. در این میان گورخری از کنارش گذشت. شاه دانست که آن فرشته پناه سوی مینویش می نماید راه. به دنبال گور شتافت و در بیابانها و سنگلاخها چنان میراند که گویی اجل او را تعقیب می کند تا اینکه گورخر
در غار رفت. او نیز به همان غار وارد شد و از آن پس هرچه گشتند او را نیافتند. لشکریان همه مبهوت بودند. پس از مدتی کندوکاو به مادرش خبر دادند. او دستور داد باز جستجو کنند و به قدری کندند تا به چاه رسیدند، ولی از جسد بهرام اثری نبود. معلوم نشد به آسمان رفت یا به قعر زمین. آن غار را غار بهرام گور نامیدند. مادر وقتی از یافتن جسد فرزند مایوس شد به عزاداری پرداخت و در همان هنگام هاتفی در گوشش ندا در داد که این فرزند ودیعتی بود از جانب یزدان که روزی به تو دادند و دیگر روز پس گرفتند. اینک تو باید به فکر آینده خود باشی. چون مادر این پیام را شنید برقی در دلش درخشید و به رضای ایزدی تن داد و تاج و تخت را به وارثان سپرد. بهرام اگر به جای 7 گنبد 700 گنبد ساخته بود، باز در نهایت با مرگ داد و ستد می کرد. این سرگذشت بهرام برای تو درس عبرتی است. او که در آن همه ناز و نعمت به سر برد و جهانگیر زمان خود شد، دیدیم که به چه روز افتاد. این سنت عالم است که به کسی رحمی ندارد. کیست کو بر زمین فرازد تخت، کآخرش هم زمین نگیرد سخت. یارب آن ده که آرد آسانی، ناورد عاقبت پشیمانی. بر نظامی در کرم بگشای، در پناه در تو سازش جای.